اینا هم پایه‌های خروجی پل دیودی، یعنی پایه‌های مثبت و منفی پل دیودی هستن که در این حالت باید بذاریم. چیزی که ما داریم اندازه‌گیری می‌کنیم مقدار صحیحیه. یه مقاومت دیگه هم اینجا داریم که عدد 0 روش نوشته شده مثل این. رگولاتور رو هم با حرف در واقع با مخفف کلمه رگولاتور تقریباً 1.6 میکروفاراد، همون مقداری که ما انتظار داشتیم. حالا چرا بیشتر از اون مقدارش نشون میده؟ بعد از پل دیودی وارد خازن صافی میشه و بعد از این قسمت که ولتاژ DC داریم، حدود 310 ولت DC داریم، در واقع میاد عمل کلیدزنی یا سویچینگ روش اتفاق میفته.